بالاخره چند نفر باید خوب بشن تا ما انتظار داشته باشیم بچه هامون بچه های خوب و سالمی باشن. اول باید مادر خوب بشه، یعنی مادری انتظار داشته باشه بچهش بچه خوب و موفقی باشه، خودش الگو نباشه. دوم پدر خوب داشتن، هماهنگی بین پدر و مادر. ما یک تربیت ازدواجی داریم، دوگانه داریم تو بحث تربیت. جواب نمیده. اگر مادر یه چیزی بگه پدر یه چیزی بگه بچه دوگانه میشه. این تربیت پرورش دوگانه‌ای هست، ازدواجی بهش میگن در عربی. باید پدر و مادر با هم هماهنگ باشن. سوم اینکه مدیر مدرسه خوب باشه. چهارم اینکه معلمت خوب باشه. مهمتر از معلم و پدر و مادر اینکه دوستت و همکلاسیت، کسی که باش نشست و برخاست میکنید، خیلی عالی باشه. تو این سنین شما حرف شناوی دوست از دوست خیلی بالاتر از پدر و مادره. خیلی وقتا دوستا محرم راز همدیگه میشن. با پدر و مادرتون راحت باشید، پدر و مادرتون رو دور نزنید، پدر و مادر خوبتون رو همیشه خاص بدارید، قدر شناسشون باشید، باشون شفاف باشید. این فاصله بین خودتون و پدر و مادرتون رو کم بکنید. از برکتشون، از دعایشون، از خیرخواهیشون. شاید سوادشون به اندازه شما نباشه ولی شعورشون خیلی بالا بودی که شما را آوردن اینجا. خیلی ها سواد خوندن نوشتن ندارن ولی شعور بالایی دارن. مهمتر از همه اینها که گفتم برای خوب شدن شما خودتونید، اینکه بخواهید، خواهان این راه باشید. من یرد الله به خیرا یفقهه فی الدین. توجه خدا رو متوجه خودتون بکنید.